دوست قشنگ من، این زندگی توه. اگه دوست داری اون مانتو رو با اون شلوار ست کنی بکن. مهم نیست رنگاشون به هم نمیاد و مردم مسخرت میکنن. واقعیتش اینه که به اونا هیچ ربطی نداره. اگه میری کافه و دوست داری یه شیک توت فرنگی پر از خامه رو سفارش بدی بده. مهم نیست که طرف مقابلت اسپرسو تلخ سفارش داده. اگه اون بلوز رو توی لباسای قدیمیت پیدا کردی و دوست داشتی دوباره بپوشیش بپوشش. مهم نیست مردم بهت میگن دموده. اگه کفش پاشنه بلندت وسط مهمونی پاتو میزنه درش بیار. اصلا مهم نیست اگه بقیه از تو قد بلندتر باشن. این زندگی توه و تو فوق‌العاده تر از اونی هستی که نظر دیگران برات مهم باشه. دقیقاً وسط شک و تردیدت برای انجام دادن یا ندادن کارهایی که دوست داری به خودت محکم بگو این زندگی منه، نه هیچ کس دیگه.